درود، وقتتون بخیر. خوش اومدین به یه تحلیل دیگه. امروز چهارشنبه 15 ژانویه 26 دی ما در خدمتتون هستم. بسیار جای حساسی هستیم. باید دقت پوزیشنایی که باز می‌کنیم ما بالاتر ببریم. شرایط خیلی حساسه. باید مراقب باشیم که کجا سیو سود کنیم، کجا پوزیشنمون رو باز کنیم، کجا پوزیشنمون رو باز نکنیم. من اینجا نقطه‌ای بود که دیروز بهتون گفتم اگه بالا بشکنه میشه مثلا یه موقعیتی گرفت، توی تایم 5 دقیقه میشده یه موقعیتی گرفت. اینجا من بیام نشونتون بدم. توی تایم 5 دقیقه بدون ایچموکو میشده حالا یه موقعیت گرفت، ولی خب نوسان خیلی زیاد بوده که بخواید مثلا نسبت بهش پوزیشنی باز کنید. ولی حالا چیزی بوده که بهتون گفتم و دو تا باکسی هم که بوده، بین این دو تا باکس کلی رنج زده، بازی کرده و نوسان انجام داده و الان هم که دارید شرایطش رو می‌بینید. من قبلش میخوام برم فارکس فکتوری، اخبار رو با هم یه نگاهی بندازیم، اخبار رو با هم تحلیل داشته باشیم، ببینیم اخبار چیه، چه تأثیری میتونه روی بیت کوین داشته باشه. درسته ما فارکس کار نمی‌کنیم، طلا کار نمی‌کنیم، ولی تمامی اون اخبار روی بیت کوین هم تاثیرگذار هستن. و از طرف دیگه یکی از دوستان توی کامنت‌ها یه انتقاد داشتن و گفتن که اندیکاتور حالا به نوعی اندیکاتور ایچیموکو به نوعی استراتژی نیست، تحلیل نیست و من چند صد تا اندیکاتور انداختم، با اینکه خود تریدینگ‌ویو کلا 2 تا اندیکاتور نمیذاره من بندازم. من چند صد تا اندیکاتور انداختم و بدون اندیکاتور نمیتونم ترید کنم. 2 تا موضوع می‌خواستم بگم که من استراتژیم اینه، یعنی چه فرقی داره واسه کسی که داره پرایس کار میکنه یا آی سی تی کار میکنه یا آر تی ام کار میکنه یا اسمارت مانی کار میکنه. هر کسی یه استراتژی واسه خودش داره. ما اومدیم توی این بازار سود کنیم، پول در بیاریم، حالا چه با اندیکاتور باشه، چه با هر نوع سبک دیگه ای باشه. تو داری پولتو در میاری، نوش جونت، کاری نداشته باش کی داره چی کار میکنه. اگه نمیتونی با اون استراتژی اخت بگیری، برو یه چیز دیگه یاد بگیر که بتونی باهاش پول در بیاری. ما اومدیم اینجا پول در بیاریم، نیومدیم مثلا بگیم آره این خوبه اون بده، این فلانه اون فلانه. پول در اومدیم پول در بیاریم. چه فرقی داره کی داره با چی ترید میکنه؟ الان مثلا من بدونم ایچیموکو داره بهم ضرر میده، میرم آی سی تی یاد میگیرم که بتونم باش سود بگیرم. چه فرقی واسه من داره که مثلا حالا مگه من آی سی تی ها ساختم یا مگه من ایچیموکو رو ساختم؟ من یه ویدیو احتمالاً جمعه رکورد میکنم و فلسفه ایچیموکو رو بهتون میگم. من از ایچیموکو خوشم اومد و یادش گرفتم. حالا اندیکاتور باشه که باشه، من اصلا اندیکاتور دارم با ترید میکنم. اصلا من دوست دارم 100 تا اندیکاتور بندازم. خب اندیکاتورها بهم سود میدن، میتونم با اندیکاتورها سود بگیرم. اگه میتونم پس چرا ولشون کنم؟ میدونید یعنی یکم چیزه واسم سوال عجیبیه که سبک ترید چه ربطی مثلا به چیز داره. هر کس سبک ترید خودش داره. حالا پولت در بیار چه فرقی داره که حالا مثلا میخوای با چی ترید کنی. این البته نظر شخصی منه، نظر با هم متفاوته و میتونه هزار تا چرخش بخوره تا مثلا یه نظر چیز برسه. هیچ درست و غلطی هم وجود نداره. هر کس از دید خودش میگه این خوبه اون بده، پس درست و غلطی هم وجود نداره. من برم فارکس فکتوری بخوام اخبار رو یه نگاهی بندازم واسهتون. این اخباریه که امروز هست. یه سری اخبار حالا ریز و درشت داریم. جی بی پی روی سی پی آی سالیانه رو جی بی پی داریم، کورس سی پی آی رو داریم، پی پی آی رو داریم که تاثیر مستقیمی روی دلار نمیذارن، اونقدر روی بیت کوین هم نمیذارن. چیزشون هم اومده دیگه چک نمی‌کنیم. میایم پایین، کورس سی پی آی ماهانه، سی پی آی ماهانه و سی پی آی سالانه رو داریم. ببینید چند تا خبر هست که ضد و نقیض همه. واقعا الان اخبار حداقل به شخص واسه خود من سخت شده تحلیل کردنش. من یه سبکی رو یاد گرفتم و دارم توی اون سبک کار میکنم و الان این ضد و نقیض شدنه میتونه خیلی واسه هر کسی سخت باشه. حالا واسه من سخت شده واقعا. من میگم من هیچ ادعایی ندارم و اینکه بتونم الان توی این موقعیت درست مثل قبل پیش بینی کنم واقعا یکم سخت شده، چون ما هفته بعدی تحلیف رئیس جمهور آمریکا رو داریم، ترامپ رو داریم. یه حالا حرفایی هست که یکی دو روز بعد از اینکه حالا ترامپ اومد میخواد قانونایی روی کریپتو بذاره. این میتونه مثلا این صعود بیت کوین میتونه بر اون باشه که مثلا این حرفا اومده، میتونه از پی پی آی باشه، مشخص نیست، شاید جفتش باشه. احتمالا نوسان‌ها خیلی زیادتر بشه. اینکه بخوایم توی چارت کندلای خلاف هم و زیاد ببینیم، یعنی مثلا یه دفعه چند تا کندل سبز، یه دفعه چند تا کندل قرمز، همه کندل‌ها بزرگ و هیجانی خیلی زیادتر بشه. چون میگم شرایط یه کوچولو الان پیچیده‌تر شده، ضد و نقیضا زیاده. یکم کلا میگم شرایط خاصی شده واسه حالا ترید کردن از نظر اخبار، نه از نظر استراتژی. ببین شما یه استراتژی واسه ترید تکنیکالتون دارید،
یه استراتژی هم باید واسه اخبار داشته باشید که میگم الان اخبار خیلی پیچیده‌تر شده و اخبارم هست که دید به من میده که چجوری چارت ترید کنم، چجوری چارت ببینم و تکنیکال فقط داره بهم نقطه ورود میده. پس یکم الان میگم اگر هم میخواین پوزیشن باز کنید یه کوچولو اون حجم سرمایه‌تون رو کمتر کنید، چون یکم شرایط میگم پیچیده شده، قاطی قاطی شده، بهتره که یکم اون ریسک رو کمتر کرد. کورس CPI ماهانه رو داریم، شاخص تورم کلیدیه که باعث اینو ببندم که باعث تغییرات اون قیمت سبد میشه، سبد مشخصی از کالا و اون خدمات میشه بدون اینکه اون انرژی و مواد غذایی رو اندازه‌گیری کرد، میشه کورس CPI که افزایش کورس CPI نشون دهنده افزایش تورم میتونه باعث سیاست پولی سختگیرانه بشه و تأثیری هم که میتونه روی بیت کوین داشته باشه به خاطر تغییر نکردنش خنثی هست. ولی خب اگه بخواد تغییر بکنه باز باید ببینیم مثلا میاد پایین میره بالا، بخوایم مثلا بیت کوین نزولی ببینیم یا صعودی، اون دیگه بعدش بستگی به اکچوالش داره. فعلا نمیتونیم دیدی بگیریم چون تغییر نکرده، میتونیم بگیم خنثی. بریم بعدی شاخص بهای مصرف کننده که میشه CPI ماهانه که این هم باز یکی از معیارهای اصلی تورمه که شامل تمامی اقلام میشه. یعنی کور CPI یه سری اقلام بود بدون اون انرژی و مواد غذایی، CPI کلش هم میاد در نظر میگیره که این افزایش این شاخص قاعدتا نشون دهنده فشار تورمیه که نرخ بهره رو افزایش میده و چون داریم توی صفحه می‌بینیم مطابق پیش بینی بازار قاعدتاً امکان داره واکنش شدیدی نشون نده، انتظار میره تاثیرش خنثی روی دلار و بیت کوین باشه، چون داریم می‌بینیم فورکستش بوده و تغییری هم نداشته. اگه اکچوالش یک دفعه یه تغییری داشت مثلا PPI دیروز که باعث شد روند صعودی شه، ما میتونیم نوسانی انجام بدیم. پس من پیش بینی نمیتونم بکنم چون اکچوالی نمیبینم از CPI. پس اگه واقعا تغییری داشت ما میتونیم مثلا یه حرکتی بزنیم چون الان خنثیه. پس برای همینه که بعدش میریم تکنیکال رو نگاه میکنیم، دو جهت رو نگاه میکنیم که بعدا اگه اخبار به هر سمتی اومد ما بتونیم موقعیتمون رو باز کنیم. یه خبر دیگه هم هست که ایمپایر استیت ایندکسش هم هست، شاخص تولیدات صنعتی نیویورک که میزان فعالیت صنعتی توی ایالت نیویورک رو نشون میده. خب این شاخص توی وضعیت اقتصادی کل آمریکا پیشرو نیویورک یکی از ایالت‌ها و کلاً یکی از مهمترین نقشا رو داره توی ایالت‌ها. فکر کنم 27مین ایالت مهم آمریکا، شاید بیشتر فکر کنم مهمتر باشه، حالا نمیدونم دقیقشو، ولی خب یکی از ایالت‌های مهمه که تاثیر زیادی میتونه بذاره و یکی دیگه‌ش هم موجودی نفت خامه که شاید به ظاهر خبر مهمی نباشه و مثلا گفت که چه ربطی به بیت کوین داره، ولی یه تاثیر خیلی زیادی هم میتونه داشته باشه چون کاهش موجودی نفت خام رو اعلام کردن، امکان اینکه دلار آمریکا بیشتر بشه زیاده. بعد از طرفی بیت کوین هم امکان داره یکم صعودی شه، طلا هم امکان داره یکم صعودی شه. یعنی تاثیر روی این سه تا میذاره چون تقاضا همچنان هست و یه دفعه اومدن اون موجودیه رو کمتر کردن و احتمال اینکه بخواد مثلا یه فشار یا روی نفت بذاره و از طرفی طلا و دلار و بیت کوین برن بالا بیشتر شده. میگم یکم پیچیده شده، اخبار با هم پیچیده شدن، نمیشه مثلا درست حسابی تصمیم گرفت، ولی این بهترین چیزی بود که مثلا میشه گفت فعلا نتیجه گیری کلی نسبت به اخبار بخوام داشته باشم. کورس CPI تاثیر خاصی ندارن چون خنثان مگر تغییری بکنن و ایمپایر استیت نیویورک هم که گفتیم که مثبته واسه دلار آمریکا و ممکنه یک کوچولو روی بیت کوین تاثیر بذاره و مثلا نزولیش کنه و نفتم که تاثیرش فعلا نمیشه گفت الان بخواد بذاره، ولی میتونه در آینده یه تاثیر رو به بالایی داشته باشه که بعد میشه باز مثلا همسو با اومدن ترامپ و نمیدونم همین PPI یا دو سه تا خبر مثلا جمع میشه که گیج میشیم مثلا بگیم کدومش بازار صعودی کرد، مثلا PPI صعودی کرد، اومدن ترامپ صعودی کرد، نفت صعودی کرد، واسه هم یکم پیچیده هست. بس برای اینکه من قراره من ADX رو پاک نمی‌کنم چون بالاخره ADX هم یه جور RSI در نظرش بگیری دیگه، یکم سختگیرانش نکنیم. ولی بذار ADX هم پاک میکنم که بخوام مثلا یه تحلیلی بگیرم. این ADX میره، اینم ایچیموکو میره، پاک شد دیگه. بریم شروع کنیم تحلیل چارت بدون حالا اندیکاتوری. ببینید کسی تریدر یا تحلیلگره از نظر من، باز این نظر شخصی منه،
کسی تریدر یا تحلیلگره که بتونه یه سبکی رو یاد بگیره و توی سبک خودش حرفه‌ای بشه. من هیچ ادعایی ندارم و کلا هم پرایس کار نکردم، حرفه‌ای هم نیستم توی پرایس و اصلا نمیتونم هم ترید کنم با پرایس. کسی میگم حرفه‌ای هست که تو سبک خودش حرفه‌ای باشه. اینکه از هر جای یه ناخونک بزنی آی سی تی یا آر تی ام و ایچیموکو پرایس و کلاسیکو نمیدونم امواج الیوت و همه اینا رو مثلا چیز کنی، اون به اون نمیگن ترید کردن. ترید یعنی اینکه آقا تو یه سبکی حالا هر چیزی بود بری یادش بگیری، در عوض توش ماهر بشی. حالا من چون خیلیا نظرشون بر اینه که آقا اندیکاتور ایچیموکو استراتژی نیست، چیز نیست، من حالا امروز میخوام ببینم واقعا میتونم مثلا بدون ایچیموکو هم ترید کنم یا نه. پس من برم 4 ساعته یه نگاهی بندازم، چون قبلا بهتون گفتم دیگه روز قبلشو. بذار برم من بیت کوین رو یه چارت دیگه بیارم که کلا خلوت هم باشه. اینجا خالیه توی کوین بیس چارت هم. بذار پاکش میکنیم هر چیزی هست. خب ببینید اینجا 4 ساعته بیت کوینه، یه چارت دیگه هم هست، خالی هم هست، هیچ چیزی هم بهم نمیتونه بده. چیزی که کلی دارم میبینم از توی 4 ساعته اینه که ما اینجا روی منطقه رنجی هستیم، یکیش اینجا میتونیم در نظر بگیریم، یکی دیگه‌ش هم اینجا میتونیم در نظر بگیریم. اینجا دو تا جای رنج ما هست، یه بار اینجا فیکش کردیم، چند بارم اینجا شادو زنی کردیم، یک بارم اینجا فیکش کردیم. فعلا اینجا داریم بازی میکنیم. من برم مثلا روزانه ببینم روزانه اوکی تر میشه. روزانه خیلی بهتر داره بهم نشون میده. یعنی اگه منطقه‌ای بخوام بکشم، ما الان مثلا این چرا حالا اینو بیام اینجا منطقه‌ای بخوام بکشم، اینجا خب خیلی پر واضحه واسه من که یه جای رنجی هستیم و داریم اینجاها نوسان انجام میدیم. میتونید هم کاملا ببینید، یعنی چند باری حالا شکستیم رفتیم بالاش، ولی اینجا رنج ما داریم نوسان انجام میدیم. روند رو بخوایم در نظر بگیریم، از نظر روند ما اینجا خب یه بار پرقدرت اومدیم، اینجا چند بار اومدیم تست کردیم ولی خب نتونستیم بشکنیم. دوباره پا شدیم از این کفه رفتیم بالاتر. یه حالا روند آروم و خیلی مطلوبی بود، یعنی خیلی مطلوب بود واسه پوزیشن باز کردن، چون یه روند خوب بود، هیجانی نبود، میتونستیم پوزیشنمون رو بگیریم. از طرف دیگه اومدیم اینجا دوباره فیکش کردیم، رو به پایین پرقدرت حرکت کردیم، یه اصلاحی رو انجام دادیم، اینجا اومدیم دوباره یک بار دیگه فیکش کردیم رو به پایین. حالا لحظه‌ای که این اتفاق داشت میافتاد، خب من با ایچیموکو داشتم میدیدم دیگه، انتظارا به نظر من اینجوری بوده، یعنی من اگه ایچیموکو رو پاک می‌کردم میگفتم آره اینجا اومده شکسته، این کفو شکسته، من بیام مثلا اینجا پوزیشنمو باز کنم، اینجا بیام مثلا پوزیشنمو فرض مثال باز کنم، مثلا با یه حساب این بالا ماله ها که چیز کنم. ولی خب فکر کنم خبر پی پی آی و این شرایط کلی بود و کلا مردم انتظار اومدن ترامپو داشتن. یکم اینا سوق داد رو به بالا، یه حرکت رو به بالایی داشت و خیلی یک دفعه آنی مثلا اومد روند رو عوض کرد، که بعد من مثلا میتونستم بیام بگم آقا این رونده مثلا چجوری مطمئن شم، بیام مثلا اینجا یه خطی بندازم بگم آقا اینجا سقفی بوده، اینجا بشکنه مثلا من میتونم سودی شم. که دو تا کندل 4 ساعته هم تقریبا اومده این زیر مونده، بعد با یه کندل پرقدرت رفته. حالا هم که داریم میبینیم خیلی کندلا قدرتی ندارن، یعنی من حداقل بدون دیدن حجم و ADX و DI ها این چیزها دارم میبینم کلا قدرت آنچنانی نمیتونن داشته باشن. فکر کنم حالا یا رنجن، یه روند حالا از نظر دیایی بخوام نگاه کنم توی ذهنم، حالا اونجوری بخوام چیز کنم، یه جورایی داره مثلا کندل بارهای رو به پایین مثلا میزنه ADX و از طرفی هم DI ها مثلا سودی هم ولی دارن هم جهت هم حرکت میکنن، یه همچین حسی داره بهم میده. حالا فعلا امروز توی 4 ساعته ساختار مارکت رو داریم چجوری میبینیم. ما اینجا توی روندش که سودی شد تونستیم لانگمون رو باز کنیم، اینجا وقتی نزولی شد تونستیم شورتمون رو باز کنیم، حتی اینجا هم میتونستیم شورت ها باز کنیم. اینجا خب چون یه جا خوردنی هم بوده میتونستیم باز نکنیم، ولی باز اینجا هم میتونستیم یه پوزیشنی باز کنیم. من خودم به شخص باز نکردم اینجا چون چند تا پوزیشن قبلا بوده دیگه، حالا مثلا اینجا اخبارم مهم بوده نمیخواستم رو سرمایه خودم ریسک کنم، هر کسی میتونسته باز کنه. امروز داریم چی می‌بینیم؟ فعلا میگم یه سقف و کف رنجی که اینجا داریم شکل میدیم و شکل دادیم، دو تا جهت که بیشتر بهمون نمیده، یا بیاد این سقفو بشکنه رو به بالا حرکت کنه، یا بیاد مثلا از پایین بشکنه. الان مثلا من میتونم دید 100,000 رو بگیرم، آره چرا نتونم، یعنی امکان داره که من بتونم بیام دوباره 100,000 رو ببینم. اینجا فقط یه ناحیه‌ای هست که یه کوچولو مهمه به نظر من، حالا از دید من یه کوچولو اینجا میتونه مهم باشه که امکان اینکه بخوریم به اینجا و برگشت بخوریم زیاده، ولی چون اخبارم هست به نظر من امکان این که بیاد حالا آسته آسته اینجاها رو بشکنه رو به بالا بره، مثلا برگرده حالا اون سقف‌های قبلیش، حالا مثلا تا 102,000 تا بیاد یه حرکتی بکنه، واسه من اوکیه، مگر اینکه SCPI امروز بیاد مثلا یه نوسانیات توی بازار وارد کنه و یه تغییر جهت کوتاه مدتی به بازار بده. ولی با اومدن ترامپ من حس می‌کنم بازار سودی بشه به خاطر شرایط کلی که داره.
دیدی هم که میتونم داشته باشم، خب اگه بیاد بالاتر، یعنی کندلر بیان بالاتر، واسه شورت میتونیم از اینجا اقدام کنیم. اگه همینجا بمونه واسه شورت میتونیم مثلا یه لول اینجا اقدام کنیم. خیلی بد کشیدم. یه لول اینجا اقدام کنیم، یه لول دیگه هم اینجا اقدام کنیم. تا کجا؟ تا مثلا بیاد مثلا یا پولبک بزنه به سمت پایین حرکت کنه، یا حالا شارپی بخواد سمت پایین حرکت کنه، یه نوسانی رو به پایین مثلا داشته باشه تا این کف رنج که هستیم. این دو تا چیزیه که من دارم میبینم فعلا. حالا از کجا بفهمیم مثلا میتونیم لانگ بشیم، شورت بشیم، چجوری بشیم؟ خب اینجا من اینو بندازم، از اینجا مثلا بگیرم اینو بندازم، یه خطی اینجا با بنفش بکشم واسهتون، میشه 96000 تا تقریبا. میدلاین مثلا این باکسمون میشه، منطقه رنجی که هستیم میشه. ما تا زمانی که مثلا زیر 96000 تا، حالا یکم شادو هم میزنه قاعدتا دیگه، زیر 95000 تا بهترین حالتش نیومده باشیم، دید لانگو میتونیم روی بیت کوین داشته باشیم، و تا زمانی هم که اومدیم زیرش میتونیم دید شورت یا داشته باشیم. چرا مثلا گفتم یکم شادو میزنیم یکم چیز میکنیم؟ چون مثلا الان اینجا رو نگاه کنید، این فیکس 96000 تاست، درسته؟ اینجا رو یه دقیقه نگاه کنید، این فیکس من بذارم اینو 96000 تا تقریبا. اینجاها که 96000 تا بوده شادو نزده تا 95000 تا، اینجا نیومده مثلا بیاد حتی تا 95000 تا 94000 تا بعد مثلا به بالا بره، پس این شادو زنی این نوسانه هست. بهترینش همین جاییه که مثلا داریم. حتی اینجا هم من میتونم یه باکس بکشم، مثلا اینجا هم میتونم یه باکس بکشم. تحلیل خیلی طولانی شد، من برم مثلا تحلیل کلی جمعش کنم دیگه. 1 ساعت و 15 دقیقه یه نیم نگاهی داشته باشیم. تحلیل دامیننس و اینا رو واسهتون میگیرم که مثلا کدوم یکی از آلت کوین ها میتونن بهتر باشن یا بیت کوین، یا حالا مثلا کدوم یکی میتونه بهتر باشه. ولی اینکه بخوایم پوزیشن باز کنیم، حالا این دیگه به شخص، به هر فردی بستگی داره که دوست بیت باز کنه یا مثلا آلت کوین ها. ولی چیزی که من میبینم شاید خود بیت کوین خیلی موقعیت خوبی نداشته باشه. میگم اگه بخوایم شورت بشیم اینجاها اوکیه که دیگه مثلا بیایم روند مثلا برگردونیم. اینجا من یه باکس کوچیک‌تر توی تایم 15 دقیقه میکشم که شکست این باکس توی تایم 15 دقیقه هست، پس ما بعد 5 دقیقه بیایم تریس کنیم. شکست این باکس رو به پایین میتونه نزولی کنه، شکست باکس رو به بالا میتونه ما رو صعودی کنه. بیام توی نیم ساعته باکس رو مثلا بخوام در نظر بگیرم، باکس یکم بزرگتر میشه، پس دید اونجوری نمیتونم داشته باشم. بیام توی روزانه رو مثلا بخوام نگاه کنم، ببینید واسه بهترین جا مثلا میشه اینجا که بخوای یه پوزیشنی باز کنیم واسه لانگ، اگه بخواد حرکت لانگی بزنه مطمئن. شورت هم مثلا من میذارم همینجا، ریسکیشو گفتم، ریسکیش مثلا میشه اینجاها. ریسکش مثلا میشه چون خیلی زوده دیگه، یعنی مثلا امکان داره همین لحظه هم یه حرکت رو به پایینی بزنه. این بوده تحلیل اخبار و نگاهی به حالا اخبار و تحلیل بیت کوین از نظر حالا پرایس و کلاسیک و اینکه مثلا ناحیه بخوایم بکشیم و این موارد. امیدوارم تحلیل واسهتون مفید بوده باشه. اگر از تحلیل خوشتون اومد حتما لایک کنید، اگه نظری انتقادی دارین توی کامنت ها واسه من بنویسید. اگرم کلا از تحلیل خوشتون نیومد میتونید دیسلایک کنید. روز خوبی پیش رو داشته باشید، موفق و پیروز باشید.